سخنرانی ولیعهد ایران در کنفرانس محافظه‌کاری در واشنگتن چه آتشی به جان فرقه جنون جمهوری اسلامی و ایران ستیزان انداخته است. آیا آنگونه که فرقه جنون و جمهوری اسلامی توسط عوامل امنیتی و هدایت شده خود مدعی هستند، آیا اپوزیسیون جمهوری اسلامی بی عرضه و شالاتان است؟ چرا جمهوری اسلامی و فرقه جنون فعالیت‌های اپوزیسیون ملی را عکس بیان می‌کنند و سیاه نمایی می‌کنند؟ در روزهای گذشته بعد از بیرون آمدن مسعود پوزیده و انتصاب او به عنوان رئیس جمهور جمهوری اسلامی و فعال شدن تیم رسانه‌ای اصلاح طلبها برای بازگشت به گفتمان غالب، فرقه جنون و جمهوری اسلامی هم صدا و عیان همکاسه شدند و بیشتر از قبل در راستای تخریب اپوزیسیون ملی و ولیعهد تلاش می‌کنند. عوامل امنیتی نهان و پنهان جمهوری اسلامی در سوشال مدیا خط می‌دهند، حامیان فرقه جنون لجن پراکنی می‌کنند. اپوزیسیون واقعی که ساخته جمهوری اسلامی نیست چه کارهایی را پیش برده است. اپوزیسیون ملی بی عرضه است یا حامیان امنیتی جمهوری اسلامی و فرقه جنون که با شادی و سرافرازی ملت ایران مخالفند؟ این پرسش ها را با تعدادی از فعالین سیاسی ملیگرا در میان گذاشتم. چرا تیم امنیتی و رسانه‌ای اصلاح طلب ها بیشتر از گذشته شروع به تخریب اپوزیسیون ملی کرده است؟ فرقه جنون چه سهم و سودی در بقای دیکتاتوری جمهوری اسلامی دارد؟ مخاطب مجله تصویری سینما رکس هستید. این برنامه وضعیت قرمز است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. مهمان این قسمت از برنامه وضعیت قرمز وحید بهمن است. وحید، چه در سخنرانی شاهزاده رضا پهلوی چی بوده که اینقدر فرقه جنون و جمهوری اسلامی هر دوتاشون همکاسه شدن، همصدا شدن و اینگونه دارن حمله میکنند؟ مهمترین مسئله در این سخنرانی 22 دقیقه‌ای اصطلاحاً شفافیت و جان کلام و بسیار کوبنده و بدون هیچ گونه اصطلاحاً ملاحظه کاری بود که شاهزاده در این سخنرانی داشتن. فوق‌العاده بود، فوق‌العاده درخشان بود. نکات بسیار اساسی و پایه‌ای رو اشاره کردم. من همین ابتدای سخن به بینندگان شما بگم که محمد گرامی، نکته‌ای که وجود داره اینه که این دست سخنرانی‌ها بسیار دقیق اصطلاحاً آماده میشه. صد البته شاهزاده حضور ذهن و اون توانایی سخنوری بالایی داره و حتی میتونه بدون هیچ گونه مقدمه‌ای هم وارد همچین جمعی بشه و سخنرانی بکنه. اما وقتی که قرار یه همچین سخنرانی در یه همچین جمعی انجام میشه، قطعاً از مشورت‌های بهره گرفته میشه و متن بسیار بسیار دقیق آماده میشه. داده هایی که فکت هایی که در داخل سخنرانی استفاده میشه به مانند موضوع افغانستان راستی آزمایی میشه از پیش. به همین دلیل در ادامه به این خواهم پرداخت. اما آن چیزی که باعث شده اینگونه از غارها و از گودالها و چاها بیرون بیان و زوزه بکشن، به نظر من همون بحث شفافیت، روشنی، بدون تعارف بودنش و همچنین خطاب قرار دادن مخاطبان داخل سالن و مخاطبان جهانی به عنوان یک رهبر، به عنوان یک پیشرانه، به عنوان وارث شاهنشاهی ایران بود. یعنی کاملا بدون تعارف، بدون کوچکترین شکلی از اصطلاحاً مظلوم نمایی و روزخوانی ما شاهد این بودیم که استوار با سینه ستب گردنی افراشته به نمایندگی از ملت ایران آمدن، طرح مسئله کردن، گفتن مشکل چیه، اشاره کردن، راه حل رو گفتن و اشاره کردن که در دراز مدت این مماشات با جمهوری اسلامی چه خطراتی میتونه برای منطقه، برای ایران اون و حتی برای جهان داشته باشه. به نظر من از هر جهتی نگاه کنیم این سخنرانی درخشانترین سخنرانی چند وقت اخیر، چند سال اخیر کل سیاستمداران ایرانی بوده.
خب این نکاتی که داریم میگید قاعدتا باید سبب خوشحالی هر ایرانی بشه، مگر اینکه وابسته به جمهوری اسلامی باشه یا اینکه بقای جمهوری اسلامی رو بخواد. نمیدونم وقتی که مصاحبه سخنرانی به این خوبی بوده و قشنگ از موضع برابر با جهان صحبت کردن، بحث شراکت جهان با ایران رو مطرح کردن، باید سبب خوشحالی ایرانیان مخصوصا کسانی که میخوان انقلاب بکنن و دنبال انقلاب هستن بشه. نمیدونم چرا این گونه حمله کردند. نکته بعد اینه که فرقه جنون در رسانه‌های فارسی زبان سعودی شروع کردن به گفتن که این اولین یا تنها ترین سخنرانی شاهزاده که در مکان مهمی بوده یا در جای با اهمیتی بوده. آیا این گونه است یا خیر؟ قطعا این گونه نیست. پیرو صحبت پیشین و در تکمیل صحبت‌های شما باید این رو اشاره بکنم آری، یعنی افرادی که دل در گروه ایران دارن، جدا از این که اصلا برای آینده سیاسی ایرانمون چه سامانه‌ای رو در نظر دارن، جمهوری یا پادشاهی، اگر دل در گروه ایران دارن، اگر دلنگران ایران هستن، کاملا درست فرمودین شما، یعنی باید هم صدا و همدل و خوشحال از این سخنرانی باشد. اما خب عوامل پیدا و پنهان جمهوری اسلامی و همچنین وابستگان فکری و اصطلاحاً ذاتی شورش 57 طبیعتاً خوشحال نیستن و به شدت در عذاب هستن، کهیر زدن و ما شاهد اصطلاحاً یاوه‌گویی هاشون بودیم. یک سری افراد هم هستن که دنبال سهم‌خواهی هستن محمد گرامی، یعنی چون سهمی ندارن، یعنی همه چیز رو به شکل یک فاند و به شکل یک منبع درآمد برای خودشون میبینن. جناب اعتمادی اشاره کرد، فکر کنم من دیروز هم در یک سخنرانی دیگه، در یک گفتگوی دیگه اشاره کردم، افرادی که دارن غر میزنن در مورد این سخنرانی، اگر دعوت میشدن به این سخنرانی با کله میرفتن، حتی حاضر بودن مبلغی هم از جیب خودشون بپردازن که در این سخنرانی حاضر باشن. اون دست افراد که خب افراد مشخصی هستن، شاید کارنامه مبارزه با جمهوری اسلامی داشته باشن، شاید ادعای مبارزه با جمهوری اسلامی داشته باشن، اما چون دل در گروه ایران ندارن و در پی منافع مالی و اصطلاحاً اون فاند و باند خودشون هستن، شروع کردن به تخریب. و این رو هم اشاره بکنم، ما حتی نیم بند نقد درست حسابی در مورد این سخنرانی ندیدیم. هرچه بوده حمله بوده، تخریب بوده، توهین بوده، یاوه سرایی بوده. یعنی اصلا نقدی که استوار باشه، مثلا یه کد بدن، یه قسمتی رو ببرن بگن آقا این مشکل داشته، اینجاش مثلا داده تاریخیش یا تحلیلش اشتباه بوده، ندیدیم به هیچ عنوان. هر چی بوده حمله اصطلاحاً پیوسته بوده. در مورد این که این مهمترین، نه قطعاً اینجوری نیست. شاهزاده رضا پهلوی بارهای بار در محافل مختلف در پارلمان اروپا، در جاهای مختلف سخنرانی‌های جدی داشتن در پارلمان کشورهای اروپایی و این هم یک نشستی بوده که خب طیفی از محافظه‌کاران آمریکایی در اون حضور داشتن. آن چیزی که جدا کرده این سخنرانی رو همون نکاتی بود که اول گفتم: بی‌تعارف بودن، کوبنده بودن، از موضع برابر به عنوان نماینده ملت، روزه نخونده، ادای قربانی در نیاورده. یعنی یه چیزی بود که ما سالهای سال در فعالین سیاسی ایرانی میدیدیم در بیرون از ایران، مدام روزه سرد میدادن، مدام یعنی از یک موضع برابر سخن نمیگفتن. این هم دلیل داشته، چون نمیتونستن. کسی میتونه از موضع اصطلاحاً برابر سخن بگی که از ملت نمایندگی داشته باشه. تنها صدایی که از داخل ایران در خیابان‌های ایران شنیده شده صدای پهلوی بود. از 96 که رضا شاه روحت شاد شروع شد تا همین امروز که اصطلاحاً ایران که شاه نداره، حساب کتاب نداره و شعارهای حمایتی از رضا شاه دوم، شاهزاده رضا پهلوی ولیعهد ایران رو ما شنیدیم. در مورد صراحت شاهزاده صحبت کردی. در مورد این قضیه خیلی من هم با تو هم صدا هم نظر هستم، ولی خب ما هم در بیانمون باید صراحت داشته باشیم. به باور من این که ما بیایم بگیم برخی اینجوری اصلا نه دیگه، واقعا دیگه زمان اون قضیه گذشته. وقتی که آلترناتیو انقلابی ما با صراحت کامل این گونه صحبت میکنه، ما هم باید بیشتر از قبل صراحت در کلاممون داشته باشیم. البته وحید بهمن خود جزء کسانی است که همیشه با صراحت صحبتشو کرده، حرفشو زده. در مورد بحث اون نکته‌ای که اشاره کرده بر امیرحسین جان اعتمادی در ایکس خودشون نوشتند که نمیدونم در جلسه‌ای که شاهزاده دعوت بودن در پارلمان اروپا، کسی که در رأس فرقه جنون هست که به باور من مسیح علی نجات هست، این شخص اول می‌خواست رأی شاهزاده رو بزنه که شاهزاده نره، بعد شاهزاده گفته که من هر جایی که منافع ایران باشه میرم در اونجا، و بعد اون شخص
نمیتونه در کنار شاهزاده و میزبانش، کسی که میزبانش بوده داخل پارلمان اروپا بشینه. آخر سر مشخص میشه که بعدش اصلا تلاش میکرده که خودش بره اونجا بشینه و یه سری کارهای اینجوری بود و بعدم در انتها امیرحسین اعتمادی گفته بود که در این قضیه هم اگر حمله ای داره میشه صرفا به این خاطره که خودشون اونجا نبودن، اگر خودشون دعوت بودن با سر میرفتن و اینجور چیزها. در مورد بحث اپوزیسیون هم که گفتی، به هر حال ما دو تا اپوزیسیون داریم. یک اپوزیسیون واقعی داریم که شاهزاده رضا پهلوی است و اطرافیانشون و حامیانشون، و دوم اپوزیسیونی که ساخته و پرداخته جمهوری اسلامی است. جمهوری اسلامی اون رو واسه خودش علم کرده که بتونه باهاش همیشه در یک جنگ زرگری باشه. کسانی که تکدیگری میکنن در سیاست، کسانی که دنبال فاند و باند و اینجور چیزها هستن، دنبال نمیدونم کربلا سازی و اینجور چیزها هستند. یه نکته دیگه هم که یعنی فرقه جنوب داشتن حمله میکردن و اینجور چیزا شروع کردن گفتن که نمیدونم شاهزاده گفته که ما مردم ایران آماده دموکراسی نیستن. شاهزاده کجا همچین حرفی زده؟ که پرت و پلایی بیش نیست، مزخرفی بیش نیست. من پیرو صحبت‌های پیشین شما فکر کنم این افشاگری رو یک بار در برنامه شما انجام داده بودم. لازم شد که دوباره اشاره بکنم. رأس فرقه جنون خانم علی نژاد این رو من از زبان نماینده ایالت خودمون در آمریکا شنیدم و از خاله و عمه و اینا نشنیدم. در جلسات، حالا نمیدونم شاید تو برنامه شما بوده، برنامه دیگه ای بوده، به هر روی دوباره اشاره کنم، در جلسات شنود که در مجلس آمریکا انجام می شده طی سالهای گذشته و به عنوان حالا شاهد این خانوم رو دعوت می کردن، این خانوم به روشنی به نمایندگان مجلس در آمریکا اشاره می کرده تا اون جلسات خصوصی بدگویی می کرده پشت سر محمد رضا شاه فقید و اصطلاحاً اشاره می کردی که شاهزاده هم همون تفکر رو داره، دیکتاتور و از این دست پرت و پلاها. یعنی یک آدم دورویی که شجاعت بیان هیچ کدوم از این واژه ها رو در شکل عمومی نداره، در جلسات خصوصی در مجلس آمریکا همچین پرت و پلاهایی میگفته. من البته به این نماینده ایالتی گفتم که شما باید شجاعت داشته باشین، حداقل این رو علنی بیان کنین. که گفت خب وقتی که جلسه خصوصی طبیعتا باید خصوصی بمونه. یعنی یه همچین موجودیه کاملا قابل درکه که جناب اعتمادی اشاره کردن، کاملا درسته و قابل تاییده. ایشون در آمریکا همچین رفتاری دارن، طبیعتا معلومه که در اروپا هم همچین رفتاری رو میخوان تکرار بکنن. اما در مورد بحثی که شما فرمودین، ببینین تنها فردی که با توجه به غصب شدن جایگاهش بعد یعنی ولیعهد ایران بوده و پادشاه آینده ایران بوده، اما خب به نادرستی غیر قانونی جایگاه پادشاهیش ازش گرفته شده، اما از همون روز اول تاکید بر حق حاکمیت ملی ملت ایران داره. یعنی از روز اول میگه صندوق رای باید تعیین بکنه که شکل سامانه آینده ایران چه خواهد بود. بعد به این آدم میگن که مخالف دموکراسی بوده. چرا؟ چون به درستی اشاره کرده به اشتباه آمریکا در افغانستان. چرا؟ چون به درستی اشاره کرده که شما نمیتونین تمام مفاهیم غربی رو به شکل کپی پیست برای کشورهایی به مانند عراق و افغانستان و سوریه اجرایی بکنین. باید ارزش‌ها و فرهنگ و هویت اون کشورها رو در نظر داشته باشین. به درستی اشاره کرده کارنامه آمریکا در افغانستان جلوی چشممونه. چه کسی میتونه از این کارنامه دفاع بکنه؟ 2.3 تریلیون دلار آمریکا در 21 سال از 2001 تا 2022 زمان خروجش در افغانستان صرف کرد، هزینه کرد. 21 سال 22 سال این کشور رو تحت اشغال کامل داشت، تسلط کامل نظامی داشت. حدود 250,000 کشته آمریکایی و نظامی و پیمانکار و بعد حالا شهروندان و اتباع در افغانستان و پاکستان، بخش کمی در پاکستان که به واسطه همین جنگ بود، بر جای گذاشت. کدوم یک از اون ارزش‌های غربی به مانند دموکراسی، به مانند لیبرالیسم، به مانند آزادی‌های اجتماعی در افغانستان حاکم شد در این 22 سال؟ مگر نه دو دستی کشور تقدیم اصطلاحاً طالبان کردن، دوباره بدوی‌های طالبان؟ خب اینها حقایق هستن. بعد چون مثال زده از افغانستان و اونجا هم به درستی وقتی میگیم متن درخشان درست تهیه شده، از این بابته از واژه کانستیتوشنال مونارشی استفاده کردن، مونارکی استفاده کردن، از پادشاهی مشروطه استفاده کردن که
به درستی باز اشاره کردن که اکثریت نمایندگان مردم افغانستان در اون مجلس اضطراری اقوام در پی احیای پادشاهی بودن و قصد داشتن محمد ظاهر شاه رو. اینها حقایق مال 50,000 سال پیش نیست، 10,000 سال پیش، مال 20 سال پیش اسنادش موجوده. و سر بینندگان عزیزتون رو درد نیارم، مراجعه کنیم به اصل 158 قانون اساسی افغانستان نوین که در سال 1382 خورشیدی به تصویب رسیده. اصل 158 چی میگه؟ محمد ظاهر شاه بابای ملت است، پدر ملت است، به عنوان پادشاه پیشین افغانستان و تمام اختیارات و ویژگی ها و عناوینی که داره تا آخر عمر خواهد داشت. این اصل 158 قانون اساسی نوین افغانستانه. آمریکا و جمهوری اسلامی به واسطه ظریف جلوی این موضوع رو گرفتن. این روشن، این عیان، خودشون اعتراف میکنن، هم آمریکایی‌ها هم ظریف در چندین مصاحبه گفته که آقا ما رفتیم آلمان برای اجلاس بن تعیین تکلیف افغانستان، مخالفت خودمون رو اعمال کردیم و اتفاقا خیلی هم همصدا بودیم با آمریکایی‌ها در اون مقطع که نذاریم دوباره پادشاهی در افغانستان احیا بشه. بعد میان از این در میارن که شاهزاده گفته که مثلا دموکراسی، اونی که معتقد به دموکراسی نیست شما فرومایگان هستین. مگر در اصل 1 منشور کذایی نگفتین تمام مقامات رسمی و سیاسی باید منتخب باشن و به این وسیله پادشاهی رو مگر حذف نکردین؟ مگر بارها نگفتیم پادشاهی، سامان پادشاهی نباید در گزینه‌ها و سبد انتخاب ملت ایران در فردای آزادی ایران باشه؟ خب ببینیم الان کی داره جلوی رأی مردم وایمیسته؟ شما کی هستین؟ شما سر پیازین، ته پیازین که فردای آزادی ایران بخواین جلوی رأی ملت بایستین. قطعا سامان پادشاهی در فردای آزادی ایران یکی از گزینه‌های سبد انتخابی مردم خواهد بود. اگر ملت ایران اراده کنن، حکم کنن که پادشاهی به ایران برگرده، ایران نه افغانستان، نه سوریه است، نه عراقه. قطعا این اتفاق خواهد افتاد و اجازه نخواهیم داد هیچ جنبنده هیچ دولت خارجی، آمریکا باشه، فرانسه باشه، انگلیس باشه، جلوی این انتخاب رو بگیره. همون بلایی که سر افغانستان آوردن. افغانستان دیگه هیچ وقت روی کشور بودن رو نخواهد دید. ما نمیگیم بله اگه ظاهر شاه برمیگشت بهش میشد. خیر، ظاهر شاه یک کارنامه بیش از 40 ساله در افغانستان داشت. دوره ثبات و آرامش بود و دوره وحدت ملی بود در کشوری که به شدت قبایل و تیره‌های مختلف زبانی و هویتی وجود داره و کشور مصنوعی. طبیعتاً پادشاهی میتونه کارساز باشه که خب با اشتباه دیوانوار آمریکا و جمهوری اسلامی این اتفاق در افغانستان نیفتاد و دودش هم در چشم خود افغان‌ها رفت، خود افغانستانی‌ها رفت، هم در چشم ما رفت به عنوان همسایه و هم در چشم اروپایی‌ها و آمریکایی‌ها. سیر پناهندگان افغان در اروپا بیداد میکنه، در خود ایران بیداد میکنه. این اشتباهی بود که انجام دادن و ولیعهد ایران به درستی اشاره کردن. به جای تمجید و تشویق این موضوع میان ادعاهای بی سر و ته مطرح میکنن که بله از اون نتیجه میگیرن که برای ایران همچین، در حالی که این درست نیست. ایشون اولین فردی هستن که به روشنی به اراده ملت ایران برای تعیین سرنوشتشون در آینده پس از جمهوری اسلامی همواره تاکید کردن، حتی با وجود مخالفت بسیار از پادشاهان سنتی که به درستی میگفتن آقا این حق شماست، حق قانونی شماست. شما در سال 58 در اون انتخابات کذایی فروردین میبینین که جمهوری اسلامی غیر قانونی سر کار اومده. این یه رستوران که بری بشینی فقط یه منو بیاره برات بگه آقا فقط ماکارونی داریم، بعد بگه میخوری یا نمیخوری. گزینه‌هاش هم اینجوری بود، اصلا گزینه دیگه ای نبود. یه انتخابات کذایی تقلبی. زیاده گویی شد. نه آقا زیاده گویی نشد. دمت گرم. اون در مورد اون صحبتت که در مورد مسیح النجات که بدگویی می‌کرده برای داخل مجله تصویر سینمایی داخل مصاحبه با خودم گفتی. حالا کسانی که بخوان اون برنامه رو ببینن در فصل اول برنامه وضعیت قرمز، چون وضعیت قرمز وارد فصل دوم شده، تا چند وقت دیگه یه مقداری تغییرات هم داخلش ایجاد میشه. داخل فصل اول مصاحبه‌ای که با داشتم در اون مصاحبه گفتی در مورد بحث ایران و عراق و سوریه و اینا، همونطور که شاهزاده رضا پهلوی داخل همین سخنرانیشون اشاره کردن که برخی از سیاستمداران یا کسانی که اقتصاد جهان رو نقشی دارن و اینا اومدن بهشون گفتن که آقا کاری نداشته باش، نمیدونم فلان میکنیم، بحث تجزیه اینا رو مطرح کردن. خب قاعدتا هدفشون این بوده که از ایران و عراق و افغانستان و سوریه و اینا کشورهای
کوچیکی بسازن از این 4-5 کشور یا 8 تا 9 تا کشور به کوچیک بسازن که بی‌خاصیت باشه تا بتونن منافع اقتصادی خودشون رو داشته باشن، منافع مالی خودشون داشته باشن. شاهراه اقتصاد دریایی جهان خب سمت ماست، واسه همین به اونا دنبال منافع خودشون هستن. ما باید دنبال منافع خودمون باشیم، باید به ایران خودمون فکر کنیم و همونجور که شاهزاده رضا پهلوی بارها در سخنرانی هاشون یا در مصاحبه هاشون گفتن فقط باید به ایران فکر کنیم و هر جایی که بدونیم میتونیم به نفع ایران کاری انجام بدیم صحبت بکنیم. اینه که گفتم صحبت بکنیم. این سوالم ازت بپرسم، در رسانه های فارسی زبان سعودی اومدن انتقاد کردن، گفتیش انتقادی نبوده، انتقاد کردن که چرا ولیعهد ایران در همچین مکانی رفته صحبت کرده که نمیدونم همه راست افراطی بودن فلان، نمیدونم ظرف رسانه خیلی مهمه، این که خود از چه رسانه‌ای بیاد، حالا گویا مثلا خودشون رسانه مستقل هستن. خب پول شما هم عربستان سعودی داره میده دیگه، عربستان داره این پول رو بهشون میده که در راستای منافع خودش کار بکنید. واسه همین تفکراتی این گونه داری تو اینجور چیزها. پاسخی واسه این داری یا سوالم ازت بپرسم؟ نه اینم باز از اون یاوه هاست. چرا پنجره بازه، چرا خاندایی چاقه، چرا کتری رو گازه. اینا همش قرهای بی سر و تهی هستن که زده میشه چرا تو این محفل رفتی، چرا تو اون محفل نرفتی، نمیره چرا نمیری، میره چرا اینجا میرید. خود شما که اصلا تو کارنامه‌تون اینهایی که راست افراطی را انداختن در ایران کارنامه‌شون روشنه. سینما رو وحید بهمن آتش زده، سینما رکس رو کارخونه دار وحید بهمن ترور کرده یا میهن پرستا ترور کردن، بمب گذاشتن، سلاخی کردن، اعدام کردن، شکنجه کردن، غیر قانونی دست جمعی از سال 57 از بهمن 57 تا اواخر دهه 60 که اون شکل رو ما دیدیم چیکار کردن. کارنامه شماها اینه. بعد حالا یه ذره مثلا یه نظمی دادین، یه ذره دادگاهاتون چیزتر شد که باز اون رو هم دیدیم. جوون مردم رو همین 2 سال پیش گرفتین، 12 روزه حکم اعدامش رو صادر کردین، اعدام کردین محسن شکاری رو. جمع کنین این بساط بی سر و ته ژستاتون رو. این کارنامه شماست. چپول، مجاهد فرق نمیکنه، همشون ملا. بعد اینا اومدن یه واژه راست افراطی هم انداختن چیزشون، گوشه لپشون مدام اینو به این ور میچرخونن به اون ور میچرخونن. کارنامه شما رو هم دیدیم، پیشوای شما رو هم دیدیم، لنین و استالین و مائو و اینها جنایتکارهای تاریخ جهان هستن. میلیونی این آدم کشتن. این هم یه ترم مسخره. آقا این راست و چپ حالا یه برنامه هم باید بذاریم. یه بحثی بود تو مجلس فرانسه شکل گرفت، بعدم بیشتر جنبه اقتصادی داشت، طرفداران بازار آزاد و حالا کنترل دولت روی بازار. و یه 2-3 سالی مد شده راست افراطی، چپ افراطی، راست مسخره بازی در آوردن از خودشون. برای منافع عالی ایران، برای منافع ملت ایران آدم باید با شیطان هم مذاکره بکنه که بتونی اون منافع تو اصطلاحاً چیز کنی. اونم سخنرانی به این شکل رفته اونجا در جمع راستای افراطی چی گفته؟ گفته نیومدم اینجا برای برانداختن جمهوری اسلامی ازتون اجازه بگیرم. کدومتون جرأت دارین یا توانایی این رو دارین که برین یه همچین سخنرانی انجام بدین؟ گفت نیومدم دنبال چریتیتون، دنبال خیریتون، دنبال پولتون. گفت نیومدم ازتون بخوام که برین جمهوری اسلامی رو براندازین. همه اینا رو خودمون می‌خوایم بکنیم. اومده روشن به یک طیف مهم سیاسی آمریکا بعد که هر 4 سال یا هر چند سال یک بار اینها ریاست جمهوری رو دستشون داره. با این تعاریف و با این مزخرفات کل جمهوری خواهای آمریکا رو باید همینجوری دسته‌بندی کنی، با یه انگ راست افراطی چیز کنی. چرا؟ چون کشورشون رو دوست دارن، چرا؟ چون ملتشون رو دوست دارن. بهایی ندیم به این صحبت ها و اینها بی سر و ته. وضعیت اینترنشنال هم که اصلا دیگه مشخص شده دیگه، یعنی اصلا وضعیت در و داغونی. در خدمتم اگر نکته. آقا قربونت. آره 2 تا سوال دیگه دارم. یکی از سوالا اینه که خب ملی گرایان و ایران دوستان رو فرقه جنون متهم به بی اخلاقی، به فحاشی میکنن. حالا استنادی هم که میکنن اعتراضیه که ملی گرایان در سیرک انتخاباتی که جمهوری اسلامی برای بیرون اومدن مسعود پوزیده برگزار کرده بود، خب ایرانیان در سراسر جهان مقابل اون مکانهایی که جمهوری اسلامی اون صندوق‌های سیرک انتخاباتشو گذاشته بود رفته بودن خشمشون رو با کلام خالی می‌کردند و به باور منم خیلی کار درستیه. ما وقتی که خشم داریم خشممون رو یه جوری باید فریاد بزنیم. واژگان برای این به وجود اومدن که ما ازشون استفاده بکنیم. واژگان برای انتقال مفاهیم هستن. وقتی که می‌خوای یک مفهوم، یک پیغامی رو می‌خوای به کسی برسونی، از طریق زبان میرسونی در وهله اول. و این که متهم میکنند که
نمیدونم ایران گرایان یا ایران دوستان فحاش هستن اینها. این وضعیت چجوریه در حالی که ما میبینیم مثلا بعد از سخنرانی که شاهزاده رضا پهلوی کردن، حمله هایی که شروع شد، اومدن عکس های نمیدونم خانوادگی شاهزاده یا اینکه فیلم هایی از شادی همسر شاهزاده رو داخل یک مهمانی منتشر کردن، همون هایی که دارن زن زندگی آزادی میگن، همون هایی که دارن دم از حقوق زنان میزنن، همون هایی که دارن خیلی حرفها و شعارهای دیگه دارن میزنن، اومدن این چیزها رو عیان کردن، در حالی که به باور من هم فرقه جنون و هم اسلامگرایان هر دو یک طرف ایستادن و اون طرفی که ایستادن با شادی، با رقص، با فردای ایران، با خنده، با همه این چیزها مشکل دادن. اگه کامنتی سر این داری بگو، اگه نه که سوال آخرم رو ازت بپرسم. این هم باز از اون رفتارهای دوگانه و استانداردهای دوگانه این اوباشه. همینها بزرگان فکریشون سال 57 سال 58 شدیدترین و زشترین فحاشی ها رو به شهبانوی ایران، به دختران خاندان پادشاهی، به خواهر محمد رضا شاه فقید انجام میدادن. اون موقع لال بودن. همونها هستن، دقیقاً همونهایی هستن که الان کلی بازی در میارن، یا خودشونن هنوز نمردن زندن دارن این کلی بازی ها رو در میارن، یا اصطلاحاً نوچگان و همفکران همونها هستند. بینندگان عزیز، جوانها، نسل زد، نسل شیک پاسارگادی، خیلی روشن و واضح از این برادر کوچیکتون وحید بهمن بشنوین. 2 تا حالت وجود داره. یکی تماس فیزیکی که خب همه جای دنیا این جرم نادرست نه تایید میکنیم نه چیزی، اصلا هم به قولی میگن به نفع هیچ کسی نیستی همچین رفتاری. یکی هم تهدید به قتل، اون هم به شکل زبانی. این 2 تا نباشه شما آزادین. در آمریکاش، من در خود آمریکا رو قطعا میدونم، در بسیاری از کشورهای اروپایی رو هم میدونم، این فانتزی های اخلاق اینجا نه مدرسه اخلاق، نه من معلم اخلاقم نه شما معلم اخلاقی. 45 سال زندگیتون سوخته، جوونیتون سوخته، چند ایرانمون سوخته، چندین نسل سوخته. خیلی ببخشین که در سر سیرکای انتخاباتی جمع میشیم به نشانه اعتراض 4 تا فوشم میدین، آقایون به رگ چیزشون برمیخوره. دوباره صحبتای چند دقیقه پیشو تکرار میکنم. خیلی ببخشین که نرفتن کارخونه آتیش بزنن، سینما آتیش بزنن، ترور بکنن، بمب گذاری بکنن، برن تو فلسطین دوره چریکی ببینن، برن آمریکای جنوبی دوره چریکی ببینن، سلاح وارد این مملکت بکنن، به ژاندارمری حمله بکنن، کارآفرین ترور بکنن، سلاخی بکنن، اعدام بکنن، تیرباران بکنن. خیلی عذر میخوام که این کارا رو نمیکنن. به جاش بعد از 45 سال خون جگر خوردن و سوختن زندگیشون و آوارگی و ندیدن خانواده هاشون و دور افتادن از وطنشون، میان توی سیرکای انتخاباتی وامیستن اونجا. مثلا وقتی که اون عجوزه هایی که میان تایید میکنن خون در انگشت جوانان این مملکت میزنن رو رأی میدن به سیرک انتخاباتی خامنه ای رو تایید میکنن، جمهوری اسلامی رو تایید میکنن، یه 4 تا پشت مثلا میدن. بارهای بار ریز و درشت جمهوری اسلامی این رو بارهای بار گفته که هر رأی به ما یعنی تایید نظام جمهوری اسلامی. بعد شما بیا بگو نه خیر اینجوری نیست و اونجوریه و اله و بله و این سیستم دموکراتیک من دارم از حق رأیم استفاده میکنم و از این پرت و پلاها. خیلی عذر میخوام. برای همین راحت باشین جوانها، بزرگواران. 2 تا نکته است: تماس فیزیکی، حمله فیزیکی و تهدید به قتل، که خب هر دو نکوهیده است، هر دو زشته، به هیچ عنوان از طرف هیچ انسان عاقل و بالغ و میهن پرستی تایید نمیشه. بقیه هر چی هست انجام بدین و نوش جان طرف مقابل. این هم از سخن من. دمت گرم. اون اشاره‌ای که وحید کرد گفت که آقایون به رگ، بعد ادامه نداد، منظورش رگ نشیمنگاهشون بوده. حالا کامل میکنم، فقط آقایون نبودن. در ادامه صحبت وحید بهمن میگم آقایون و خانم‌ها به رگ نشیمنگاهشون برخورده که چرا ملی‌گرایان اعتراض کردن یا اینکه از کلماتی استفاده کردن که اون افرادی که رفتن رأی دادن لایقش بودن. فریب حرف‌ها، شعارها و گفته‌های سانتیمانتال حقوق بشری هم نخورید. فرقه جنون، اصلاح طلب‌ها خیلی خوب مهارت دارند که از واژگان سانتیمانتال استفاده کنن که بتونن به شما بگن که آقا حق با شما نیست، در حالی که این گونه نیست. اون چیزی که عقلت تاییدش میکنه و در اون کشوری که داری زندگی میکنی از لحاظ قانونی منع نشدی و قانون باش مخالف نیست و جرمی براش تعریف نشده، تو میتونی از تمام اون آزادی‌هات استفاده بکنید. استفاده از واژگان هیچ گونه منع قانونی نداره. در نتیجه هر چی که دوست دارید بگید، نوش جونتون، و هر کس هم که به رگ نشیمنگاهش برخورد حوالش بدید به من، بگید محمد تنگستانی کارت داری، بیا تو من بهش بگم چه کار بکنه که درمان بشه. به هر حال
سوال آخری که ازت دارم اینه که چرا فرقه جنون و جمهوری اسلامی در حمله به شاهزاده رضا پهلوی مخصوصا بعد از این سخنرانیه با هم دیگه، اصلا چرا که نه، آیا بهتر، آیا هم صدا هستن، آیا یک هدف مشترک دارن یا اینکه یک پیمان مشترک با یکدیگر دارند؟ بدون شک. ببینید ما یه تقاطعی داریم که ردخور نداره. این تقاطع عجیبه اصلا، شما نمیتونی ببینی چه عجیب تقاطعی اسماعیل هستن، باید بیای ببینی این تقاطع رو، یعنی همشون اونجا به هم میرسن. این اسماعیل اشاره به شعر اسماعیل دکتر برهانی بود دیگه. نه این اسماعیل حضرت اسماعیل. نه آخه داخل شعر دکتر برهانی، یعنی این چیزی که اصطلاحاً دارن استفاده میکنن اون شعر عظیم و بزرگ اسماعیل دکتر رضا برهانی، چون باش مشکل داشتی و بارها باش با هم دیگه در موردش کل کرد. اگه اونم استفاده کرده همون پیغمبر رو داره صدا میکنه، باور کن. نه اون اسماعیل شارودی رو داره صدا میکنه. بعد از فوت اسماعیل شارودی دوست صمیمیش بود که اون گونه فوت کرد، اون مرثیه رو برای اسماعیل شارودی نوشت. میگفتی ببخشید بفرمایید. نه خواهش میکنم. بعد این تقاطع عجیبیه، همشون از افراطی ترین متحجرترین اصطلاحاً این بچه شیعه بگیرین تا مارکسیست ها و نمیدونم توده‌ای ها و اقلیتی و اکثریتی و ماویستا و بعد همشون مجاهد و فرزند نامشروع ارتجاع سرخ و سیاه هن دیگه. این فرقه رجوی همشون در این تقاطع هم صدا هستن، هم پیمان هستن، هم رنگ هستن، هم عهد هستن. اون تقاطع چیه؟ تقاطع پهلوی ستیزیه، خیلی روشن و واضح. حالا چرا تو این چند سال زوزه ها بلندتر شده؟ چون تعارف که نداریم بزرگواران، میبینن که وضعیت چگونه است، میبینن که چه اقبالی وجود داره، چه وثوقی وجود داره، میبینن که مقبولیت و مشروعیت و مسئولیت و محبوبیت شاهزاده رضا پهلوی ولیعهد ایران، وارث شاهنشاهی ایران، چگونه است در نزد ملت ایران. میبینن اینها، بررسی میکنن. شاید جلو به روی خودش نیاره، چون به روی خودش بیاره توف سربالاست براش. بعد اینجا یه چیز ترکی هم بگم بعد ترجمه هم بکنم. بعد دی چی محمد عزیز دیر üstte tüpürsem bıyık دی aşağı tüpürsem sakkaldı. معنیش اینه که اگه بالا توف کنم سیبیلمه، پایین توف کنم ریشمه. دقیقا وضعیت ایناست. یعنی توی وضعیتی هستن که بالا برن پایین بیان، اعترافی بکنن به این محبوبیت، به این مسئولیت، به این مقبولیت، به این مشروعیت، یعنی براشون وضعیت اسفناکی ایجاد میکنه. 45 سالشون رو ضرب در صفر میکنه، بیش از 45 سال. اینا 50-60 سال با خاندان پهلوی در افتادن. برای همین از در توهین و لودگی و اصطلاحاً این مسائل وارد میشن که خب راه به جایی نمیبره. اصولاً اصلا تبلیغ منفی وجود نداره وقتی که شما گزاره‌ای رو مطرح نمی‌کنی. دو تا حالت داریم. یه حالت هست که ما هم استفاده می‌کنیم، به طور مثلا وقتی که از اهالی فرقه جنون من مطلبی میبینم، یه ژاژخایی میبینم در مورد رضا شاه بزرگ، میذارم تو سرش، یه اصطلاحاً تحقیرش هم میکنم، بیدانش بودنش رو، بی سواد بودنش رو، یه فکت تاریخی رو در جواب میذارم اونجا. این یه حالتی که نه گفتمان طرف رو جدی گرفتم و در عین حال هم یه سند تاریخی رو مطرح کردم که حالا بینندگان و جوانترها ببینن و بخونن. یه حالتی هم داریم هیستریکه، یعنی از عصبانیت، از این که کاری از دستشون بر نمیاده. این حالت خیلی حالت جالبیه، یعنی طرف چون کاری از دستش بر نمیاد و در عین حال نمیخواد سکوت کنه و نمیخواد بپذیره، میاد فحاشی میکنه، توهین میکنه یا لودگی میکنه. دقیقاً این تقاطع همون تقاطعه. یعنی ما اینجا به هم اینها رسیدن و شاهدش هستیم که چطور دارن اصطلاحاً تلاش میکنن که شاهزاده رو بکوبن، حمله کنن، اما هرگز ره به جایی نخواهند برد، چون این بیداری یک محصول داخلیه، یک محصول اصطلاحاً ایرانی مربوط با هویت ما، تاریخ ما، گذشته ما. اینجوری نیست که موجی اومده رد میشه، خیر. این خیلی عمیقه، خیلی ریشه‌ایه و دلیل این همصدایی جمهوری اسلامی، شاخه‌های مختلفش، هواداران پیدا و پنهانش با
اصطلاحاً مجاهد و با نمیدونم چپ‌ها و با نمیدونم مارکسیستا و تروریستا و اقلیتی‌ها و اکثریتی‌ها و بعد نایاکی و زیر و روکش و همه اینها دلیل همصدایشون دقیقاً همینه، چون اون منافع خودشون رو در خطر دیدن با وجود یک آلترناتیو ملی، با وجود جریان ملی و میهن پرست. تمام اینها دکانشون تخته خواهد شد. خیلی روشن و واضح. مرسی. نکته پایانی، صحبت پایانی چیزی داری؟ نه خیلی سپاس از دعوتت. مدتی بود این تعارفا رو ول کن، این تعارفا رو ول کن. اتفاقا هفته آیندهم باز با وحید بهمن تلاش میکنم یه مصاحبه داشته باشم در مورد فعال شدن تیم رسانه‌ای ظریف در اروپا و امریکا و تیم رسانه‌ای اصلاح طلب‌ها. حالا بعد از برنامه باش هماهنگ میکنم اینا هفته آینده وقتش چجوریه، چون که پیدا کردن وحید اصلا کار راحتی نیست. شنبه یک شنبه ها به سختی میشه پیداش کرد و تایم نقطه جغرافیاییمون هم طوریه که خیلی وقتا به هم دیگه نمیخوریم. زمانی که من بیدار هستم وحید خوابه یا بالعکس و اینجور چیزها. در پایان میتونم بهتون بگم آقا، ملت ایران، تا زمانی که زنده هستم تلاش میکنم صدای شما باشم، تا زمانی که زنده هستم صدای شما خواهم بود. هر وقتم که نبودم خودتون اونقدر عظیم و بزرگ هستید و خودتون یک ملت هستید که میتونید صدای خودتون رو منعکس بکنید، مخصوصا در جهانی که هر شهروند داره چند تریبون هست. تریبون هایی که در سوشال مدیا دارید رو خیلی جدی بگیرید، اونها از همین تریبون هاست که دارن به هویت ملی ما حمله میکنن. میتونید با همون تریبون ها مقابله بکنید و در جنگی که وجود داره یک باز برای ایران عزیزمون باشید. نفرین بر 3 فاسد، ملا چپی مجاهد. آقا لایک کن، کامنت بذار، در سوشال مدیا خودت به اشتراک بگذار. اونایی که بیرون از ایران هستن این پایین سوپر چت و تانکس رو میتونن بزنن تا از مجله تصویری سینمارکس اگر دوست داشته باشن حمایت مالی بکنن. کسانی که از طریق پیپال و توییتر، از طریق پیپال بخوان کمک بکنن، داخل توییتری و اینستاگرام میتونن دایرکت بدن تا مشخصات پیپال رو بهشون بدم. ملت شریف ایران، درد و بلاتون به جونم بخوره. ملت شریف ایران، بی قضا بلا باشید. ملت شریف ایران، مرواتون به همه روز. جنگ زده تک تک شما. محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.